میگویند در دنیا کسی را دوست داری در قیامت همراه همان از خاک میخیزی. این درست است یا نه؟ یعنی در دنیا کسی را که آدم دوست میداره، برادرای عزیز و گرامی، فردای قیامت همراه او از خاک بلند میشه. این حقیقت داره. پیامبر نازنین من میگه که وقتی که نفری میگه، حضرت انس ابن مالک راوی همین حدیثه، میگه یک نفر آمد و پیامبر پرسید متی الساعه، قیامت کی میشود؟ میگه پیامبر گفتن که انا مال مسئول عنها، من نمیدونم گفتن قیامت کی میشه، ولکن ما اعددت لها، لیکن تو برای قیامت چی تیاری داری؟ یعنی در سوال تو من جواب دادم، تو گفتی قیامت کی میشه، من نمیدونم، این علمش پیش خدا هست، لیکن بر تو سوال، برای قیامت چی تیاری داری؟ این مرد میگه، گفت که پیامبر نازنین، من نماز بسیار ندارم، من صدقه بسیار ندارم، من روزه بسیار ندارم، فقط یک چی دارم، الله و رسول او را بسیار دوست می‌دارم. وقتی میگه انس اکر راوی این حدیثه، میگه وقتی این مرد پیامبر این خیل جواب داد، پیامبر میگه گفتش انت مع من احببت، روز قیامت تو همراه کسانی هستی که اونها را دوست می‌داشتی. حضرت انس میگه با الله قسم، از همون روز دیده برای من روز دیگر بهتر، یا در عمرم از همون روز در روز بهتر و شیرینتر برای من نبود، زیرا من یک جوابی را شنیدم که من در دلم محبت الله و رسول داشتم، من پیامبر را بی نهایت دوست می داشتم و فهمیدم که روز قیامت هم همراهش هستم. برای همین برادرای عزیز، المرء مع من احب آمده است، کسی را در دنیا دوست می داری، روز قیامت در پهلوشی. برای همین در انتخاب نفرهایی که روز قیامت در پهلوتن، این دنیا دا خطا نکن. هست نفرهایی که در همین دنیا هم همراهش بودن یا دوستش بودن، برای شما بسیار ناپسنده. اگر ما در دنیا کسی را انتخاب کنیم دوستی خودمون که روز قیامت در پهلومان باشد، همراهمان باشد، که اونجا از بدن این بسیار ناراحت باشیم، انا در همین احتیاط کنیم. کسانی را دوست بدارید برادرای عزیز که روز قیامت در پهلوتان که باشد، شما الله را سپاسگزاری کنید که چه نفرهای نیکوی در گرد من جمع شدند. برای همین درست است برادر عزیز و گرامی، کسی را که دوست دارید روز قیامت همراه شید. من یه حدیث خواندم، پیامبر میگه اذا احب الرجل اخاه فلیخبره، کسی را در دنیا هم اگر دوست بدارین، میگن که بگینش که ای برادر، من تو را به خاطر خدا دوست میدارم. زیرا که حضرت معاذ ابن جبل، پیامبر چی گفت؟ والله اینی لاحبک، معاذ قسم به خدا دوستت میدارم. با گفتش والله اینی لاحبک، معاذ به خدا دوستت میدارم. معاذ هم گشت گفت والله اینی لاحبک، منم حضرت دوستت میدارم. یعنی کسی را دوست بدارید، پیامبر دوستش داشت، آشکارش کرد، گفت دوستت میدارم. او هم که پیامبر را دوست میداشت، او هم آشکار کرد، گفت حضرت من دوستت میدارم. زیرا این بسیار خوبه در حیات. وقتی یک آدم دوست میداری، وقتی میاد را میگه که من دوستت میدارم، پگاه یگان هیلگر شیطان دیگر هم اینامی او یگان گپ هم که آورد، آخر میگوی او آدم پیش من دا آمده گفته بود، قول داده بود، یا از صدق دلش گفت که من تو را دوست میدارم، تو دوستی منی. انا اینجا دا الکای تو را میتونن که فریب داده نتونن، زیرا که الکای او آدم از محبت خودش، دوستی خودش تو را آگاه کردگی بود.